سلام، من ناصرم. خیلی خوش اومدی به خانواده لذت خیاطی. میخوام ادامه آموزش پروتز گذاری سرشانه رو بگم، ولی قبلش میخوام برنده پست قبلی رو معرفی بکنم. همکار عزیزمون به این مشخصات حتما داخل این اینستاگرام دایرکت من پیام بده برای دریافت جایزه 400,000 تومانیش. بریم برای ادامه آموزش. ناصر مقدم جو. نمیدونم چند تا از آموزش‌های قبلی منو دیدی. چند تا نکته کلیدی خیلی مهم در آموزش‌های قبلی بهت دادم. یکیش چی بود؟ لباس 2 تا وظیفه داره. بعضی موقع هم 3 تا وظیفه داره. اینکه ایرادات بدن رو بپوشونه، خوبیای بدن رو نشون بده و در عین حال ما تو اون لباس احساس راحتی داشته باشیم، یعنی خستمون نکنه، انداممون رو اذیت نکنه. خب برای افرادی که یکتی بودن، یه شونه بالا یه شونه پایین، این یه جوری میشه گفت نقص اندامی، این ایراد اون تقارن چپ و راست بدنه که اکثر ما آدما داریم. دقت کنی یه چشمون کوچیکه یه چشمون بزرگتره. همیشه چپ و راست بدنمون حتی رویش موی سرمون با هم دیگه فرق داره. پس این چیز عجیبی نیست. اما وظیفه ما خیاطا چیه؟ اینه که بیایم این عدم تقارن چپ و راست بدن رو بپوشونیم. حالا با نوع الگوسازی، نوع طراحیامون، نوع دوخت و اجرای مراحل فنیمون میتونیم خیلی راحت این کارا رو بکنیم. میتونیم یه مشتری رو 2 سایز لاغر کنیم یا 2 سایز چاق کنیم. به همین راحتی در آموزش‌های قبلی توضیح دادم. برای افرادی که حدوداً 1 الی 2 سانت، 1 الی 2 سانت خیلی زیاده ها، یکی از سرشانه‌هاشون پایینه، ما اگه بیایم برای چپ بدن جدا الگو رسم کنیم، برای راست جدا، این شیب رو رعایت بکنیم، خب بدن کاملا تابلو میشه دیگه، اینجوری میشه. اگه این کارو نکنیم، چپ و راست یه اندازه در بیاریم، یه طرف پقی داره، اضافه داره. چرا؟ چون زیرش خالیه. حالا زیرساز یا اصطلاحاً پروتز کردن زیر لباس اینجا میاد نقش خیلی کاربردی رو ایفا میکنه. چطوری؟ ما تو قسمت قبل اومدیم فیتیل فنری آستین رو گفتیم. برای این یعنی با انجام این کار شما اگر حدود نیم سانت سرشانه بالا پایین باشه، همین فیتیل فنری اون نیم سانت رو جبران میکنه، یعنی لباس رو نیم سانت بالا نگه میداره و اون مشکل تاج آستینت هم حل میشه. اما اگه بیشتر باشه دیگه اینجاها پقی میزنه چون زیرش خالیه دیگه، یعنی شما یه لیورهایی توی لباس خواهید دید. اینجا اپل نمدی که جنسش از میشه گفت تقریبا لایکوه، نمده، به این حالت نگاه کنید. بازار به صورت مربع شکل دیده میشه. شما از اینا تهیه میکنید، از وسط به این حالت قیچی میکنید، از یک کنج به یک کنج دیگه، و به اندازه‌ای که نیاز دارید. اندازه چطوری به دست میاد؟ لباس رو میارید به این حالت، اپل نمدیه رو میذارید اینجا، با صابون اینجا رو خط میکشید که چه ناحیه‌ای رو شما نیاز داری که زیرساز بزنی. مثل این به این حالت در میارید. حالا یه خصوصیت خوبی که این لایکوها دارن، یعنی اپل نمدیا، اینه که ضخامتشون و تعداد لایه هاشون دست خود ماه. میتونیم کم و زیاد کنیم ضخامتشون، میتونیم یه لاشو استفاده کنیم، 2 لا یا 3 لا. حالا اگر اپل نمدی در دسترستون نبود، یعنی تو شهرتون نبود، میتونید از لایکو چسبدار هم استفاده بکنید که برای باکس لباس عروس استفاده میشه، از اون هم میتونید استفاده بکنید. ولی خب این خوبیش اینه که خودش دیگه آماده است، یعنی 4 لا رو از قبل به هم دیگه چسباندن. حالا باز مثلا اگه پارچه فوتر باشه، من تو کلاس 13 مجازی کاملی موضوع رو باز کردم. ما معمولا برای پارچه زمستانه مثل فوتر که اگه آستین کتی هم باشه، از اپل ابری استفاده نمی کنیم، از اپل نمدی استفاده می کنیم به خاطر طول عمر زیادی که داره و خیلی دیر از بین میره.
مقدار ضخامتش بس بستگی به گرم پارچه، وزن پارچه، ضخامت پارچه من داره. میام اینو اینجا نصبش میکنم. یعنی تقریبا میشه گفت 3 تا حالت نصب داره. یک، پس دوز کردن، که پس دوز کردن خیلی حرفه‌ایه، کارو سکه‌دار میکنه، کارو مزونی میکنه، ولی کار سختیه. یعنی هر کسی نه حوصله‌شو داره یا مهارتشو نداره، یا بعضی پارچه ها اجازه پس دوزی به ما نمیدن چون خیلی نازکن. ولی اگر تونستید پس دوز بکنید، پس دوز کردنش زمان میبره، اینجا نمیتونم براتون توضیح بدم. شما باید سوزن رو از این رد کنید و به یکی از تارها یا پودهای پارچه سوزن رو رد کنید و برگردونید، دوباره از اپل 90 رد بکنید. بعد کامل این زیرش پس دوز بشه مثل کددوزای قدیمی. یا اینکه مقدار اپلتون که مشخص شد، از زانفیکس کاغذی استفاده میکنم. اینه که یه ورش کاغذ داره، اینجا میچسبونم. حالا برای اون قسمت پس دوزی کردن اگر نیاز دارید که حتما آموزشش رو بذارم، کامنت بذارید. اگر تقاضا زیاد باشه یه برنامه کلا آموزش پس دوزیشو براتون اجرا میکنم. کامل اینو زانفیکس میچسبونید. حالا برای اینکه وقتتون گرفته نشه من کامل این کار رو انجام نمیدم. بعد کاغذش رو میکنید که زانفیکس بمونه روی اپل. بعد تیاره رو میارید، لباس رو میذارید قسمت سرشانه. ببینید الان یقه اومد این بر، آستین به سمت سر تیاره است. سجاف رو بلند میکنید، اپل رو میذارید اینجا. اپل باید حتما قبل از درز حلقه بشینه. سعی کنید از درز حلقه‌ای که دوختید بیرونتر نرید، یعنی اپلتون یا اون زیرسازتون کامل روی خود تنه قرار بگیره. میذارید اینجا و اتو میزنید، قشنگ فیکسش میکنید مرحله به مرحله. سعی نکنید یه دفعه این کار رو انجام بدید. ببینید مرحله به مرحله که زیرش چی نیفته، پف نیفته. حالا خیلی نرم من دارم اتو میزنم، شما یه خورده اتو رو بیشتر نگه دارید که قشنگ لایی بچسبه. و مرحله بعدی که من بخوام محکم کاری بکنم، یعنی طوری که این دیگه دیدم نشه. حالا من روی پارچه مشکی اپل سفید چسبوندم چون اینا اصلا مشکی نداره، اینا همشون سفیدن. خب اگر شما میخوای دیده نشه میتونی لایه پارچه‌ای یا لایه چکسلواکی، یعنی لایه پارچه یا لایه پرشین. دوباره تو کلاس 14 توضیح دادم که ما بر چه حسب میایم لایمون رو انتخاب میکنیم و رو چه پارچه‌ای چه لایه‌ای باید چسبونده بشه. این خیلی نکته مهمیه که تو کلاس 14 هستش. قبل از اینکه من لایه رو بچسبونم میتونم بیام بذارم رو لایه رو برش بزنم ولی 2 سانت بزرگتر، یعنی لایه 2 سانت دور تا دور بزرگتر از این اپل من برش میخوره که وقتی میخوام بچسبونم لایه 2 سانت بیاد روی پارچه اصلی و از اپل من رد بشه. حالا اگر این لایه مشکی باشه اینو میپوشونه، هم محکمترش میکنه، همینم که دیگه این زیاد دیده نمیشه. بعد که اینو برمیگردونم ببینید مثل سرشانه های کتمردانه میشه. حالا اگر مثلا من یلا از اون لایکای خودم استفاده بکنم پف اینجا خیلی کم میشه، یعنی دیگه حالت اپولار نیست، فقط یه شق و رقی خیلی ملایمی به پارچه داده و پارچه رو محکم کرده
که پارچه روی هوا وایسه. در واقع دست میزنی وقتی مشتری اینو میپوشه، یه طرفش دست میزنی زیرش سفته چون نشسته روی بدن، یه طرف دیگهش دست میزنی یه ذره میره پایین چون زیرش خالیه، ولی وقتی دست بهش نمیزنی بالا وایساده. اینطوری مشتری چپ و راست بدنش تقارن داره و دیگه یکتی دیده نمیشه. خیلی ساده است. به این میگن پروتز کردن، میگن زیرساز زدن. اما مهمتر از نوع اجراش دلیل اجراش بود. امیدوارم دلیل رو متوجه شده باشی و اینکه رو چه پارچه هایی ما باید این کار رو انجام بدیم و شدت انجام دادن این کار، چه در فتیل فنری چه در اپل گذاری خود سرشانه، ما باید چجوری عمل بکنیم که استایل لباس. آموزش‌های قبلی رو یادتون نره، چه داخل این اینستاگرام، چه داخل سایت، چه داخل یوتیوب، در مورد استایل ها خیلی صحبت کردم که ما بر حسب استایل لباس میایم تصمیم میگیریم که لایی بزنیم، زیرساز بزنیم، نزنیم، چی کار باید بکنیم، تکنیک های ماهیچه‌ای رو اصلا اجرا بکنیم، نکنیم. استایل ها مشخص میکنن که ما کجا باید چه کاری انجام بدیم. اگر اطلاعات کافی در این مورد نداری، پیشنهاد میکنم حتما دنبالش باش، چون بدون داشتن این دانش تقریبا میشه گفت که باید قید پول در آوردن بزنی. عزیز من، تو این دور زمونه هرچی بیشتر بدونی بیشتر پول در میاری. این یک قانونه که ما نمیتونیم حذفش بکنیم از کسب و کارمون. میدونم که حتما داری لایک میکنی، کامنت هم میذاری، چون نظرت برای من خیلی مهمه. میخونم، از نظراتت سوال در میارم، ایده در میارم و آموزش بعدی رو درست میکنم. این زنگوله هم به صدا در بیار.